پاکت خالی ماربورو، چه قشنگ قدم میزنی از میون مهمونا. شب میدرخشی همه دلا رو بسوزونم، گل از دستم افتاد چشمم بهت افتاد. مبارک باشه ولی به روی تو توفا، یه جوری برو پشت سرتم نبینی. آقا بی زحمت یه جعبه شیرین. پاکتم خالی شد رو اعصابم، این صداهای تو بار داستانه. یه مش قرص و یه سیر افتاده کی بینمونه، راز موهاتو میدونه، راز موهاتو هیچ داستان منم میدونه. از بچگی تا الان عاشق عروسی بودم، اینا با حرفاشون بدجوری منو سوزوندن. وقت جای چراغونی میشد از منو برمیدار، میگن از هرچی به تفتی یه روز سرت بیادا. تو چشماشو من نقاشی تو میکشیدم، ای تو فضاتت من چقدر دروغ شنیدم. بزن زیر گوشم بگو از سر رام برو کنار، نشست تو رخت خواب خاطراتمون رو به یاد بیار. انقدر بیرون رو نگاه کردم شکست پنجره، چقدر فرص خوردم خاطراتت از یاد من بره. منو میبینی و رد میشی و نگاه نمی کنی، من عشقت بودم معرفی نمی کنی. مادرم به یادته، هرکی میبینتم میگه رفت به رحمت خدا. اونجا کجاست که هرکی خلاص میشه میره، به قرآنت بریدم منم ببر اونجا. اگه همیشه میمیره نگه یه قدم برداری، 100 قدم خداست خدا نزدیکتر میشه. از چرا همیشه عاشق هر کسی که میشم، قدم برمیدارم هی دورتر میشه. عکس چشات تو این خونه منو به گریه میندازه، توی نبود تو همدم من فقط همین سازه. تو رو خدا بس کن دیگه صبرم سر اومد، این کلاویه های پیانو از جاش در اومد. میرم یا زنده بمونم دردام کم شه به نظره، همون قرآنی که قسم خوردی بزنه از کمره. فقط یه اعتراف کن بگو که عاشقم بودی، بگو از همون اول آدم رفتن نبودی. من با صدام احساس تو رو تکون نمیدم، تا خودت نشناسی خودم رو نشون نمیدم. کارم پنهونکاری شده و یه سویشرت توسی، با رقبت نباشو به جای لبام میبوسی. این محراب تو غیر خودت هیچی نمیشناس، ولی من